سلام دوستان عزیز. این تصاویری که الان دیدید رو من با هوش مصنوعی لئوناردو ساختم و امروز میخوام آموزشش رو براتون بذارم. این سایت رایگانه، البته پلن‌های پولی هم داره که روزانه 150 تا توکن به شما داده میشه و میتونید عکس‌های خیلی با کیفیت و خوبی رو جنریت کنید. اگه اولین باره که ثبت نام میخواین انجام بدید وارد سایت بشید، میتونید از طریق جیمیلتون وارد بشید یا اکانت دیسکورد بسازید. اگر که به مشکل خوردید برای ثبت نام، کافیه که فقط سرچ کنید که نحوه ثبت نام در سایت لئوناردو. خب توضیحاتش کامل براتون میاد. بریم با هم دیگه ویدیو رو ببینیم. خب وارد سایت لئوناردو میشیم. در قسمت بالا مدل هایی هستن که خود کمپانی برامون گذاشته و ما بر اساس این مدل هایی که هستن تصاویر رو ایجاد میکنیم. در قسمت سمت چپ هم 150 تا توکن به ما داده که هر عکسی که جنریت کنیم از این 150 تا کم میشه و 24 ساعت بعد دوباره 150 تا توکن جدید به ما میده. در قسمت سمت چپ نوشته کامیونیتی فید، روش کلیک میکنیم و در قسمت ترندینگ کلیک میکنیم. تصاویری که ترند شده یا محبوب شده رو اینجا به ما نشون میده. یعنی در داخل سایت جدیدترین تصاویر رو در این قسمت به ما نشون میده که هر کدوم خواستیم انتخاب میکنیم و بر اساس اون تصویر سازیمون رو انجام میدیم. خب تصویری که دوست داریم رو انتخاب میکنیم، روش کلیک میکنیم. پرامپت ها و دستورها رو در این قسمت برای ما مشخص کرده. از این دستورات استفاده میکنیم برای جنریت کردن و در این قسمت هم دستوراتی نوشته شده که اجرا نشه. این سایت لئوناردو این قابلیت رو داره که پرامپت های منفی رو بنویسید که و دستور بدیم بهش که اجرا نکنه. یعنی که ما میتونیم بهش بگیم چه کاری برای ما انجام بده و چه کاری برای ما انجام نده. چون خب یه جاهایی لئوناردو این اشتباه رو میکنه، مثلا میگیم یه چهره طراحی کن، خب 2 تا چهره کنار هم دیگه میذاره. ما میتونیم در این قسمت بنویسیم که فقط یک چهره باشه. خب بچه‌ها در قسمت سمت چپ دیگه به قسمت‌های دیگه کاری ندارم الان. قسمتی که نمیشه AI Image Generate رو کلیک میکنیم. در این قسمت میتونیم پرامپتمون رو بنویسیم یا همون توضیحاتمون رو بنویسیم و دستور بدیم که چه طرحی میخوایم. خب در این قسمت میتونید از گوگل ترنسلیت کمک بگیرید و اونجا میتونید مشخصات طرحتون رو تایپ بکنید با دیتیل و هر چیزی که میخواین رو در این قسمت وارد بکنید و بعد جنریت رو بزنید. خب قبل از اینکه جنریت رو بزنیم در این قسمت میتونیم مدل های مختلف رو انتخاب بکنیم که مثلا میخواد 3D باشه یا حالا مدل هایی که اینجا گذاشته یا انیمیشن باشه که من این مدل رو انتخاب کردم و در قسمت سمت چپ هم که سایزش رو میتونید مشخص بکنید و در نهایت هم جنریت رو بزنید. خب بچه ها میبینیم که طرحمون رو به همون داد، دقیقا همون چیزی بود که من میخواستم و خب طرحهای دیگه هم همینجوری میتونیم دیتیلش رو بنویسیم و عکس رو بگیریم. فقط حواستون باشه که در روز فقط 150 تا توکن میتونید استفاده کنید بچه ها.